دیشب با دلم خلوتی داشتم، باهاش تلخ و شیرین صحبتی داشتم. میگفت دل من مهر و وفا پیدا نمیشه، میگفت دل من کار من رسوا چی میشه. هرچی بین ما بود صحبت وفا بود، توی خلوت سینه همش نور خدا بود. چه شور و حالی داشتم، چه خوش احوالی داشتم. آدمی به خوب و بد همیشه عادت میکنه، هر کسی یه جور خداوند و عبادت میکنه. یکی بخشش میکنه جونشو با عزت نفس، دیگری بهره لقمه نون شکایت میکنه.